هرچی سمبوسه تا حالا درست کردی کنار بذار و فقط یه بار این دستور رو امتحان کن. داخل تاب روغن بریزید و 1 عدد پیاز نگینی شده رو تفت بدید. یه قاشق چایخوری زردچوبه، 300 گرم گوشت چرخ کرده، حسابی تفت بدید تا خوب پخته بشه. 500 گرم قارچ خرد شده، نصف فلفل دلمه خرد شده، با هم تفت بدید تا آب قارچ کشیده بشه. در گوشه از تابه 1 قاشق غذاخوری رب رو تفت بدید و با مواد مخلوط کنید. در آخر نمک، فلفل سیاه، پول بیبر و پودر آویشم بریزید و مواد رو بذارید کنار تا خنک بشه. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. نانهای لواش رو به شکل نواری برش بزنید. یک گوشه نان، مقداری از مواد و کمی پنیر پیتزا بریزید. و مثل فیلم به صورت مثلثی تا بزنید. انتهای نان رو کمی بلندتر برش بزنید و داخل درز آخر ببرید تا موقع سرخ شدن باز نشه. همه رو به همین ترتیب آماده کنید. داخل روغن داغ و فراوان 2 طرف سمبوسه ها رو برشته کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. با سس سرو کنید و از طعم این سمبوسه متفاوت و جذاب لذت ببرید. نوش جان. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.